به نام خدایی که جان آفرید، سخن گفتن اندر زبان آفرید. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. پدران و مادران اهل قدر، برادران و خواهران اهل اسلام من، بنده امروز برای شمایم یک قصه دیگری درباره یک مادر مهربان نقل می‌نمایم. و اگر در وقت گفتن این قصه اگر به خطاگی راه دهم، الله تبارک و تعالی مرا مغفرت کند و از همه شمایان معذرت میخواهم. مادر بیمار می شود و ساعت 12 شب پسرش به نزد بالین مادر می آید و می شند. مادر با رنگ زرد و با نگاهی با رحم به فرزندش می نگرد و با آوازی خسته و لرزانش می گوید: چه شد پسرم، چرا خواب نیستی؟ پسر می گوید: مادر، از آوازی نالش شما خوابم نمی برد. اگر علاجش باشد و چجا پست نالش کنید، کمی من و همسرم نبی راهایتان خواب کنیم. سحر من کاری دولت می روم، همسرم از پی شما می دود، نبی راهایتان مکتب می روم. مادر با چشمان اشکالات: میلش پسرم، به حاضر خواب کنید. پسر خواب خوش گفته به خانه خوابش می رود و به حضور خواب می کند. سحر از خواب خیسته نزد مادر می آید و پیش مادر می شند: اوچه خیز درست شد، نهاری کنیم. می گوید. مادر باشد بر وقت جان را به حق سپارده بود. پسر داد می گوید. هم آمده پس از چند ساعت مادر را به خانه آخرت می برند. وقتی که بر می گردد همسرش به او مکتوب دراز کرده می گوید: این را از سگی بالینی مادرت یافتم. پسر مکتوب را کشاده می خواند: پسرم، جانم، هستی دنیایم، بود و نبود مادر. مرا با بس که این شب تو را ناراحت کردم، همراهی همسر و فرزندانت نماندم که خواب کنیم. اما جان آچه، زمان تو خورد بوده، مرا هر زمان گریه کرده از خواب بیدار می کرده. من باشم با مهربانی و الله‌های شیرین تو را تا سحر خواب می کردم. از همه تو را بالا می دانستم، چون جانم دوست می داشتم. نمی موندم که با پایت خاره خلد. اگر بیمار میشدی تا سحر طبیبی تو می شدم و بالای سرت می نشستم. باز روز می شد از پی کار خانه و رو و چین و پخت و پز و لباس شستن می شدم. یک بار هم افت نگفتم، تو را خفه نکردم، اما این شب از سبب پیریم بیمار شدم و تو را ناراحت کرده نموندم که تو خواب کنی. اکنون فهمیدم که تو کلان شده ای، دیگر احتیاج به من پیر ناتوان نداری. پسرم، تا امروز از خداوندم برای تو همه چی را طلب می کردم و این شب باز از خداوندم آخرین طلب را برای تو دارم که جان مرا بگیرد و تو را دیگر ناراحت نکنم. کاش الله مهربان این دعای مرا قبول میکرد. پسر بعد مکتوب را خواندن فهمید که همه چیزش را از دست داده است. سوی آرامگاهی مادر خواب بود دوید، بالای قبرش داد و فریاد کرد. بخشش پرسید اما فایده نداشت، چون که دیگر مادر خاموش بود و جواب داده نمیتوانست. ببینید مادر چقدر بزرگ و مهربان و غمخوار فرزندان است. همیشه خدمت او را کنید تا اینکه روزی سخت پشیمان نشوید. امروز بسیار غم آور است که یک مادر می تواند از 1 تا 10 فرزند را مهربانی کنند، لیکن اون 10 فرزند نمی توانند یک مادر را غمخواری کنند. الهی الله تبارک و تعالی هر یک ما و شما را از راه خطا و از راه شیطانی، از حیله زنها و از مکر دنیایی در حفظ امانت خود نگه داشته خدمت والدین کردن را نصیب روزی گرداند. الهی پدر و مادر هر یک ما و شما را در حفظ امانت خود نگه داشته راحت فرزندان دیدن را نصیب گرداند. و آنهایی که پدر و مادرشان ترک این دنیا کردند، الله تبارک و تعالی جای آنها را جنت المأوا گرداند. أنا آخر دعوان الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. با احترام دوست و برادری شما
امید رحمت. عزیزان من، اگر در وقتی گفتن این قصه اگر نسبت شما یگان سخن بدی گفته باشم، از همه شمایان معذرت میخواهم. من هم مثل همه یک بنده عاجز و ناتوانم و البته با مدد الله تبارک و تعالی کوشش میکنیم تا یک قصه پندآمیزی برای اون جوانهایی که کمی گمراه شدند، کمی برای خطا رفتند، انشاءالله کوشش میکنیم که برای اونها یک قصه پندآمیز ثبت کنیم و امیدوار هستیم که الله تبارک و تعالی به دل اونها نور هدایت را عطا فرماید و از راه خطا و از کار خطا نفس خود را بدارند و برای راست قدم گذارند. الله تبارک و تعالی هر یک شما را در حفظ امانت خود نگه داشته. هر یکم برادران و خواهرانی که در شهر مسافری قرار دارند برای کار و رزق و روزی حلال و از خوف و خطر در پناه خود نگه دارد.